خواب روان، روح جاودان، تن سرگردان، فراهان، تبریز، تهران، کاشان. واقعا زیبایی، فرشته‌ای، یادمی زادی، احساسات خوبی و به یادم میاری، روی خوبی میدی، رنگ به جهانم میباری. من مادرت هستم، برای همین منو زیبا میبینی. این بچه هم خودت هستی، خودت رو چطوری میبینی؟ یه قلب تپنده، یه زندگی میبینم، این جهانی که میخوای به هم بدی پیچیدم. چه ایمانی داری، چه رویایی داری، به دنیا نیارش چرا به دنیا میاری. حتی قبل از این چشم گشودم، پر شده از عشق وجودم، فکر و جونم، جسم و روحم، دوست داشتن و این حس شکوهم. این دوست داشتن نیست، این عین نفرت، شکوهی نمیبینم ته این قصه خفته. از اینجا به بعد تباه دل بهش نده، جهانی که بوی خون گرفته از جنس نکبته. بوی خاک خیس ساتریمون، قسم تک تک خنده های بچگیمون. بوی خاک خیس ساتریمون، دریا سرخ نمیشه به قطره ای خون. نتیجه این خودخواهیست در آخر مهلک زندگی بخشیدن به من. فرار از خودت، دلت نمیخواد که به دست اون جماعت کشته شه. تولدم یه بهانه است که سراسر مشکله، به چه بهایی بشم راهی جهان پلید. دنبال درد میگردی بهش پناه ببری، زندگی خودت یه سرابه تا پا میذاری گم. فکر میکنی زندگی من نامیراد میکنه قبل از این که دردای بزرگتر سهمشو بده و قلبشو گره بزنه به زجه و طلسم. ختمش کن به خیر، محوش کن بره، خودت دردشو بکش. یعنی تو رو بکشم، یعنی قتل بچم، برای تن منم تصمیم میگیری صدر ازم تا کجا جهانو میبره. منطق و نگاهه همه چی رو هدایت کنی به امر خودت باشه. رها کن به صحنه بسپرش، زندگی میتونه بی نهایت پرده بشمره. گشوده تر از انتخابهای بسته تو. نمیخوام این جهانی که کشیدن فتنه ها به تسخیر، این جهان و این همه زخم انتخاب من نیست. اما دیدم تا آخر قصت رو دیدم، جنگیدی برای ملت و میهن ساختی. از این دو خصلت هویت وقتی تبعیض و تباهی به کشورم نمی کرد، ساختی و جنگیدی برای یک نفس بیشتر. اینا تاثیرگذار نبودن؟ اینا همه به نظرت هیچن؟ اگر همه اینهایی که میگی هست، پس برای چی حال من با آخر قسم خوب نیست؟ چرا حالم بده؟